Vatan bu bobolar, momolar xoki. Ularning ruhlari kezar bu yerda. Anavi daraxtlar ko'kargan axir. Bobom manglaydan to'kilgan tergan. Vatan sevmas kim unda imon yo'q. Boshqa hech bir joyda Tojikiston yo'q. تا خنده هر طیف فراموش نگردد، تا مادری غم خور سیه پوش نگردد، تا زهری فنا بحری همان نوش نگردد، تا زمزمه زندگی خاموش نگردد. باید که زهرا سپری روی جهان کرد، با صلح همه روی جهان را امان کرد، تا آنکه دل آدمی صد پاره نسوزد، تا آنکه امید عاجز و بیچاره نسوزد، تا آنکه تر و خشک همه یک باره نسوزد، تا آنکه سراسر همه سیاره نسوزد. باید که زهرا سپری روی جهان کرد، با صلح همه روی جهان را امان کرد، تا آنکه بخواب هم اثر جنگ نبینیم، تا آنکه جهان را قفسی تنگ نبینیم، تا آنکه صدای تیر و تفنگ نبینیم، تا آنکه همه خاک به خون رنگ نبینیم. باید که زهرا سپری روی جهان کرد، با صلح همه روی جهان را امان کرد. در تمام زندگی غمخوار مادر بوده است، در بر گوهر ام دلدار مادر بوده است. دولت دیدار او بهتر ز هر گنج جهان، قیمت دیدار او بهتر ز گوهر بوده است. از وفای مادر خود من چنین دریافتم، در وفاداری به فرزند او دلاور بوده است. در دل مادر همه گنج جهان جا داشته است، طفل در دریای رحم او شناور بوده است. خاک پای مادران باشد بر روی چشم ما، زیر پای مادران جنت میسر بوده است. شاهزادان باشد پدر مادر بقای خانه اند، پایداری جهان اعجاز مادر بوده است. زیرشکی کلبه ایمن کعبه و بتخانه می سوزد، تو در یک خانه آتش میزنی صد خانه می سوزد. تو می با غیر می نوشی و می گردد کبابت من، تو شمعی انجمن می گردی و پروانه می سوزد. به جسم و جانی من ای برق بی پروا مروت کن، تو بر کاخ من آتش میزنی و دانه می سوزد. نگاهی گرم در میخانه من از کی افتاده است، می خم تا برای شیشه و پیمانه می سوزد. تو را امروز همچون موی آتش دیده می بینم، کدام آشفته بر تقصیر زلفشانه می سوزد. نمی ریزد کسی بر آتشی بیتابیم آبه، به حالم آشنا می گیرید و بیگانه می سوزد. با یادی آن گل و روی سعیدا شمعی که افروزم، به گلشن بلبل و در انجمن پروانه می سوزد. آن که می گیرید به حالم چشم خونین من است، و آن که بردارد سرم از خاک بالین من است. قامتش را کیزی آغوش نظر بیرون کنم، چون پری در شیشه پنهان جان شیرین من است. میکند تسلیم بر شاخ گلم از راه دور، نارسا افتاده دستش آنکه گلچین من است. آرزوی لعل و مرجان کی بود جبهه مرا، تو کمه چاکی گریبان اشک رنگین من است. میزند سیلی به صیقل جبهه آینه ام، چشم پوشیدن زیروی آینه من است. گل در بر و می در کفم شوق به کام است، سلطان جهانم به چنین روز غلام است. گوشم میارید در این جمع که امشب، در مجلس ما ماه رخ دوست تمام است. در مذهب ما باده حلال است ولیکن، به روی تو ای سرو گل اندام حرام است.
گوشم همه بر قول نی و نغمه چنگ است، چشمم همه بر لعل لب و گردش جام است. در مجلس ما عطر میامیز که ما را، هر لحظه زیگ سوی تو خوشبوی مشام است. از چشنه قند مگو هی جوز شکر، زان رو که مرا از لب شیرین تو کام است. تا گنج غمت در دل ویرانه مقیم است، همواره مرا کوی خرابت مقام است. حافظ منشین به می و مشوق زمانه، که ایام گل و یاسمن و عید سیام است.